آن چیزی که من میدانم اون ساداتی که واقعا سید بودند در زمان ائمه علیهم السلام، در بین اونا افراد ناباب کم نبود. در بین فرزندان ائمه علیهم السلام، برادرزاده های ائمه، پسر عموی ائمه، امام جعفر صادق علیه السلام را پسر عمویش زندانی کرد، توهین کرد، گفت تو را میکشم. خلاصه حضرت امام کاظم علیه السلام برادرش، حضرت امام کاظم علیه السلام برادرزاده‌اش، اصلا امام کاظم علیه السلام را چی کسی به کشتن داد؟ برادرزاده‌اش کشتن داد. نوای امام جعفر صادق علیه السلام، محمد ابن اسماعیل، فرزند اسماعیل، برادرزاده حضرت امام کاظم علیه السلام، قاتل امام کاظم علیه السلام. و بعد برادران امام رضا علیه السلام، کارهایی که با امام رضا علیه السلام کردن، ظلم‌هایی که به ایشان کردن و اغلبشان واقفی شدن. و بعد همچنین دیگر این کم نیست در بین اولاد ائمه علیهم السلام، اونایی که واقعا سید بودن، در بین اونا آدمایی که واقعا کافر شدن، اونا از دین برگشتن کم نبود، زیاد نبود. و خود امام امیرالمؤمنین علیه السلام فرمود که از نسل ما و از نسل فاطمه الزهرا سلام الله علیها دجال به دنیا میاد. دجالین، نه دجالین، دجال ها به دنیا میاد. خب این درباره کسانی که واقعا سید هستند، درسته؟ آن چیزی که ارزش هست در مذهب شیعه در نزد ائمه طاهرین علیهم السلام مؤمنه، ایمان و تشیع هست و این خیلی درجهش بالا هست. در بین عوام الناس یک سلسله روایات و احادیثی راجع به سید بودن مشهور شده، حتی در بین علما، که اینا هیچ اساس و ریشه ای ندارد و اون احادیث یا یک معنای دیگر دارد یا اصلا اونا احادیثی است که در هیچ کتاب معتبری نیست و اونا مشهور شده بین مردم و عده‌ای از مردم به خاطر یا بعضی از احادیثی که اصلا دروغه، اصلا حدیث نیست، بین مردم مشهور کردن.